سلام بچه‌ها، من زهرام و خیلی خوش اومدین به کانال ژامبون. توی ویدیو امروز قراره با همدیگه آموزش این کراپ تاپ قشنگ خوشگل کریستالی رو ببینیم و این آموزش به صورتیه که میتونین طبق سایز مورد علاقه خودتون، طبق سایز خودتون اون رو ببافین و اینکه البته جدا از اون هم همونجور که پشتش رو میبینین حالت بند تور داره و این آزادی سایزش رو، سایز بندیش رو بیشتر میکنه. مرسی بابت حمایت‌های قشنگتون که کلی به هم انرژی میده. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای بافت این کراپ تاپ من تقریبا از 500 گرم مهره پلاستیکی سایز 12 از نوع تراشش استفاده کردم. البته اگه شما میخواین بافتتون منسجم‌تر، ریزتر و اینا باشه میتونین از مهره سایز کمتر استفاده کنین، 10-8 و اینکه تقریبا از 40 متر نخ ماهیگیری شماره 7 نخچین و همچنین مقداری روبان. برای شروع تقریبا 2 متر نخ جدا میکنیم. 4 تا دونه مهره ور می‌دارین و میندازین داخل نختون. به این شکل 4می و یا همون آخری رو میارین سر نختون و توی دستتون نگه می‌دارین. به این شکل سر دیگه نخ رو به صورت مخالف واردش می‌کنین. دو انتهای نخ رو به هم می‌چسبونین یا به اصطلاح همسر می‌کنین و می‌کشین. به این شکل اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه‌های بعد وارد یه روتین میشیم به این شکل که 3 تا دونه مهره برمی‌دارین. یکیش رو میندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ. به این شکل سومی رو میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم، و با سر دیگه نخ میبافین. به این شکل به صورت مخالف واردش میکنین سر دیگه نختون رو، دو انتهای نخ رو همسر میکنین و میکشین. به این شکل دومی خونمون هم که خونه 4 تایی هست تشکیل شد. بچه‌ها این همسر کردن رو تا 3-4 تا خونه، 2-3 تا خونه اول ادامه میدیم واسه اینه که نخمون در ابتدا ثبات نداره وقتی جدیده و اگه این کار نکنیم در ادامه یه سرنخمون کوتاه و یه سرنخمون بلند میشه. حالا همین روتین این خونه دوم رو هی تکرار میکنیم. 3 تا دونه مهره برمی‌داریم، یکیشو داخل اون سرنخ، یکیشو داخل این سرنخ و با سومی میبافیم. به این شکل همسر و بکشیم محکم. اینم از سومی خونه 4 تایمون. بچه همین روند بافت رو ادامه بدین. منم میرم ادامه میدم تا جایی که دو سر نخم کوتاه بشه و به 20-30 سانت 15-20 سانت آخرش برسه که میام بهتون بگم که چجوری نخ جدید اضافه کنین و ادامه بدین. خب بچه همینجوری که میبینین من بافتم رو ادامه دادم و الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 تا خونه من بافتم و اینجا نخ من کوتاه شده. خب یعنی چی؟ یعنی اینکه به 15-20 سانت آخرش رسیده. بچه اینجا اگه شما بافتتون موج داره نگران نباشین. الان بهتون میگم چیکار کنین. اینجا میخوام بهتون بگم که نختون وقتی کوتاه میشه و به 15-20 سانت آخرش میرسه هر سر نخ چیکار کنین؟ در وهله اول باید موقعیت دو سر نختون رو، یعنی نختون کجاست رو به خاطر بسپارین. الان نگاه کنین نخ من داخل این مهره هست، یه سرش این ور یه سرش اون ور. خب و ما داشتیم بافتمون رو ادامه میدادیم. اینجا اولا که موقعیت نختون رو یادتون باشه و حالا بیاین نخ رو بین کل بافت رد کنیم به این صورت که دو سر نخ رو محکم دقیقاً برگردین بین کل بافتتون. خب و محکم بکشین. هر چقدر بیشتر این کار رو کنین و محکم بکشین هم کارتون مستحکم تر میشه. اولا که اینجا باز نمیشه این قسمت و بعد کارتون مستحکم میشه و هر چقدر بیشتر این رو رد کنین این پیچ کارتون گرفته میشه. نکن این ور که رد کردین حالا اون یکی سر نخ رو هم رد کنی.
حالا این پیچ رو زیاد نگران نباشین، همونجور که بافت رو ادامه بدین این کمتر میشه، ردیفای بعدی که بیاد روش کمتر میشه. خیلی خب بچه‌ها، من نخم رو رد کردم و اینجا دیگه این قسمت باز نمیشه و کارم یکم محکم شده. اینجا باید چیکار کنیم؟ باید بیاین دو سر نخ رو از انتها بگیرین و قیچی کنین. به این صورت. الان برای ادامه دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنیم و بچه‌ها نگاه کنیم. یادتون میاد بهتون گفتم موقعیت نختون رو قبل از اینکه رد کنیم به خاطر بسپارین. درسته؟ نختون کجا بود؟ داخل این مهره. حالا دوباره همین نخ جدید رو هم وارد این مهره کنیم. خب به این شکل. حالا اینجا فرض کنین این همون نخ قبلی است و بافتتون رو ادامه بدین. الان اینجا چه شکلی بود؟ 3 تا مهره بردارین، یکیش داخل این سرنخ، یکیش داخل اون سرنخ و با سومی ببافین. فقط نکتهش اینه که تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. بچه‌ها من میرم بافتم رو ادامه میدم. چند ثانیه دیگه میام که بهتون بگم که چقدر بافتتون رو بر چه اساس ادامه بدین. خیلی خب بچه‌ها ببینین من بافتم رو تا اینجا ادامه دادم و الان به این شکله. حالا شما هر جا نختون کوتاه شد با توجه به فلسفه اضافه کردن نخ اضافه کنین، ببرین، همه اینا بافتتون رو ادامه بدین. حالا چقدر تا چه اندازه ادامه بدین؟ ببینید بچه‌ها این قراره بیاد این قسمت زیر سینه شما، دقیقاً خط زیر سوتیانتون، یعنی خط سوتیانتون اون زیر سینه‌تون رو به اندازه اون، میخوام موقعیتش رو بهتون بگم، اون اندازه اینو بذارین دور بدنتون و به اون اندازه ببافین، ولی نه دقیقاً به همون اندازه، تقریباً 5 سانت جای خالی بذارین روش، چون قراره بعد مثلا ببندینش و اینا واسهتون اوکی باشه. حالا اینجا این ردیف اولمونه، میخوایم خونه آخرش رو ببافیم. بچه اینجا حتما توجه داشته باشین تعداد خونه های ردیف اولتون حتما فرد باشه. من اینجا اشتباه بافتم ولی شما حتما تعداد رو فرد ببافین. حالا طبق سایز خودتون اینو تنظیمش کنین، حتما فرد باشه. 3 تا دونه مهره برمیدارین و این 3 تا رو بچه‌ها میندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم و میبافین. به این شکل. سومی رو میگیرین توی دستتون با سر دیگه این نخ به این شکل میبافین. من نخم جدید همسر میکنم و بعد میکشم به این شکل. اینم از ردیف اول من و الان بافت من قراره ادامه بده. اگه اینجا نختون کوتاه شده نختون رو رد کنین، داخل همین مهره نخ جدید اضافه کنین و بیاین که ادامه بدین. واسه شروع ردیف دوم 3 تا دونه مهره بردارین و هر 3 تا رو بندازین داخل این سر نخ که خلاف بافتتونه و ببافین. خیلی خوب به این شکل. اینم از اولین خونه از ردیف دوممون. خونه‌های بعد رو وارد روتین میشیم به این شکل که بچه ببینید این نخ پایینتونه که به سمت بافتتونه، این نخ بالاتونه که به سمت بیرون بافته. این نخ پایینیه رو از مهره کناریش رد میکنیم به این شکل. 2 تا دونه مهره برمیدارین میندازین داخل نخ بالا و میبافین.
به این شکل. اینم از خونه دوم از ردیف دوممون. خونه‌های بعد رو دقیقا با همین روتین این خونه دوم میبافیم، یعنی نخ پایین رو از مهره کناریش رد میکنیم به این شکل. 2 تا دونه مهره برمیداریم، میندازیم داخل نخ بالا و میبافیم. به این شکل. خیلی خوب بچه، بافت رو به همین صورت ادامه بدیم، با همین روتین ببافین تا برسین به انتها و خونه انتهایی ردیف دومتون. من میرم میبافم خونه آخر از ردیف دومم رو میام که بهتون بگم که چیکار کنین و ادامه بدین. این بین اگه نختون کوتاه شد رد کنین و همه اینا، و اینکه خونه آخر میبینمتون. خیلی خوب بچه ها، من ردیف دومم رو ادامه دادم بافتش رو و الان رسیدم به خونه آخرش. برای بافت خونه آخر از ردیف دوم نخ پایینتون رو که از مهره کناریش رد کنین به این شکل. اینجا بچه ها 2 تا دونه مهرتون رو بردارین و هر 2 تا رو بندازین داخل نخ پایین و ببافین. به این شکل. الان نخ من آماده است که شروع کنم ردیف جدیدم رو. بچه واسه بافت ردیف جدید دقیقا روتینش، شروعش، پایانش، خونه‌های وسطش دقیقا مثل ردیف دومه. هر کاری که اینجا کردیم رو ادامه بدین و اینکه تعداد ردیف ها رو طبق سلیقه خودتون، هر چقدر میخواین پهنایی که زیر سینتون داره داشته باشه اونقدر ادامه بدین. من میرم به اندازه‌ای که مورد نظرم بود رسید، میام که بهتون بگم که در ادامه چیکار کنیم. خیلی خوب بچه ها، ببینین من بافتم رو ادامه دادم و من به این شکل که دارین میبینین 4 ردیف بافتم. نکنین 1 ردیف، 2 ردیف، 3 ردیف و اینم از 4مین ردیف. اینجا بهتون گفتم طبق سلیقه خودتونه که دوست دارین پهناش چقدر باشه. حالا برای ادامه بافت دوباره تقریبا 2 متر نخ جدا کنین. بچه من اینجا میخوام کاپ های این کراپ رو ببافم، میرم یکیش رو میبافم و بعد میام بهتون بگم که شما چه شکلی دقیقاً ببافین و با چه فرمولی.